سرآغاز افشای اسرار گزارش‌های بزرگ ترانسفری گفتنیم که امروز وقت آن رسید که از ارتباط ترانسفری دسته کلوب برایتان رسانه‌ای کنیم. با سه چیز میتوان بی‌آخر چشم انداخت: چطور علنگه آتش بینیدا میسوزد، چگونه آب با صدا جاری می شود و چطور تیاگو با صفا به همدستگان پرتافت می کند. خریداری شدن آلکانتارا اسپانی چون دومین گزارش انجام داده لیورپول پس از کاستاس سیمیکاس یونانی شناخته شده، نوبست از ارزش کمترش هم سر و صداهای زیادی را بر سما برداشت. از آمدن تیاگو آلکانتارا به لیورپول الکی روزهای زیاد گذشت و تیاگو هم در 45 دقیقه نخست خویش با پیراهن‌های سرخ نشان داد رکوردی کل چمپیونات انگلیس را با 75 پرتافت نتیجه بخش خویش در هم و بر هم زده بود. استقبال گرم اسپانی برزیلی تبار در انفیلد و شگفتی‌های به اندازه کلوب از این خریداری باورناکردنی و قول کارشناسان معروف فوتبالی اخیراً قسمت سرخ شهر لیورپول را به عرش اعلی خواهد رساند. هرچند که تیاگو را خود گواردیولا هنوز سال 2013 از بارسلونا رخشان وارد میونخ نمود، میدانید که پپ گواردیولا در انتخاب بازیکنان هیچ وقت اشتباهی بزرگ هم نکرده است و در مسیر 7 سال هنرآزمایی خویش در صف باور دهشت افکن تیاگو جام‌های داخلی آلمانی را سبد جمع کرد و اخیراً با جام گوشفراخ لیگ قهرمان‌ها با سرزمین پهناور لبرین ویدا گفت در 29 سالگی هم در فوتبال قادر بر ارزاندن زمین و زمان است. 30 میلیونی در مجموع با علاوه پول‌ها مصرف شونده بهر تیاگو بازگوی آن نیست که این اسپانی 29 ساله از زمره فوتبال بازان کم ارزش و سال خورده است که فرصت‌های کمی درخش را در میدان خواهد گذراند، بلکه عملکرد او در میدان و ارسال‌های پرنگین آلکانتارا داناسیمنتو را ارزش گل آرمانی از باغ پرتراوت و محرک با کفالت از پایگاه پرسرعت به یاد می‌آورد. با قول کارشناسان فوتبالی آلکانتارا به لیورپول نه تنها هیئت چکور کفالت می‌دهد، بلکه با یاری تیاگو میتوان اسلوب بازی را عوض نمود. مثلا راه اندازی هجوم نه تنها طریق قنات‌ها بلکه طریق مرکز میدان هم میتوان به راه ماند. این نفر استاد پرتافت آخری نیست، بلکه نفری دستان است که پرتافت قبل از انجام را با تمام صنعت می‌آفرد. با وجود داشتن صفت‌های لازمه و موافقت کردن با طلبات‌های کلوب در خصوص نیم حمایتگران و این هم طاقت فرسایی، بازی برقرار و بازی پرفشار بدون توپداری، آلکانتارا در قلب دسته کلوب چون شفتالوی بالای شیرینی هاست. ما از تیاگو آن صفت‌های را داراست که لیورپول حاضر به آن نیاز دارد: بازیگری دارای پاس عالی، طاقت فرسایی و فشار و پرمنفعت هنگام بی‌توبی، اسلحه کم از صفت‌های بازیکنی و هم از روی اسلوب بازی در نهاد تیاگو نهان است. آمد تیاگو به لیورپول زمان در پس کوچه و روزن‌های بازاری زیاد شدن گرفت که آلکانتارا بهر سنجش نیروی نو در امتحان‌های نوی کسبی از تمدید شرطنامه نوین با باواریا دست کشید، ولی به خاطر پایین آوردن ارزش گزارش آمدن تیاگو به تیم کلوب طولانی‌تر ادامه یافت، چیزی که البته یورگن را دچار ناامیدی و غضب می‌کرد، چرا که در دلخواه حالت پولداران بازار در سیمای پاریس و چلسی می توانستند سمت حرکت تیاگو را عوض کنند، اما خود تیاگو هم خوشبختانه برای کل عائله چند میلیونی لیورپول اصراری گزارش به لیورپول میکرد. برای لیورپول واقعا هم پرکنی هیئت نمیرسد. 3 بازیگر اساسی در خط حمله در 50 بازی موسمی البته که کم است، اما در خط نیم حمایه این مشکل راه حلش را یافت. گزارش تیاگو به صف سرخ‌ها مژده بزرگ و منفعت پربار هم برای خود آلکانتارا می باشد، نفری که بیشتر از همه این گزارش را می خواست. ریال مادرید باشد همین تابستان بر زمین خریدارهای قبلی بیشتر از حساب فروش دستپروران خودی مبلغ‌های بیشتری کار کرد. مادرید همچنین از سرچشمه‌های دیگر نیز درآمدها را بیشتر نمود. گزارش گارت بیل به تاتنهام تا ماه یونی سال 2021 باشگاه شاهانه را از پرداخت نیم معاش گارت آزاد می‌کند و این هم 15 میلیون یورو میباشد. بر زمین مادرید برای حل مشکل ماریانو راه حل می‌جوید، در حالی که وضع بارخ مایارال تا حال ناروشن میماند. تابستان مایارال چندین پیشنهاد را مورد آموزش قرار داده بود، اما وقت تمرین‌ها زیدان را به وجه آورد و میتواند به یک موسم دیگر در ریال بماند. همچنین آوازها در مورد به اجاره روان نمودن لوکا یوویچ وجود دارند، نفری که تور دروازه‌های کل حریفان اینتراخت را دراند. دیگر زمانی در ریال بازی کردنش همه وقت در خط حمله خوابش میبرد. به طور دیگر گیریم انتظار شدن از نتیجه بخشی یوویچ در ریال این به مثال یافتن آب در سیاره‌های دیگر است.
بر عوض فروشگاری‌های انجام شده همچنین رئال مادرید 2.5 میلیون یورو جمعی 2.5 میلیونی دیگر از اجاره تکیفوس و کوبو به ویلیارئال به دست آورد و پول‌های دیگری که سیرش را هیچ کس بای نمی‌دهد از اجاره رینیری برزیلی و بروسیا دورتموند فایده به دست آورد. بعداً فروشگاری‌ها از حساب بازیگران کاستیلیا هم برگزار شدند که به حساب عمومی 13 میلیون یورو و 3 میلیون و 50% حقوقداری به خاوی سانچز هنگام گزارشش به والیدالید 2.5 میلیون و حفظ 50% صاحبیت به دفروتوس وقتی کوچ بستن به لیوانت فایده به میان آوردند. نسبت این حمله‌آور جوان همچنین دیناموی تیفلیس هم توجه کرده بود ولی در فرصت‌های اخیر گزارش انجام نشد. علاوه بر این 2.5 میلیون و 50% حقوقداری با بایس پیش از روان کردن به سلتا و باز لیورپول از گسیلکنی آلبرتو سارو با گرانادا نیز به دست آمد. خلاص که رئال مادرید زمان اوجگیری پاندمیای کرونا ویروس 110 میلیونی که ما پیشتر گفتیم نیو در عموم 125.5 میلیون یورو واردی خزینه ها نمود. با انجام سخن در خصوص کل منفعت های اقتصادی رئال مادرید همین را میتوان گفت که برند بودن در بازار اقتصادی البته که معنی بزرگ دارد. با وارد شدن چنین نشانداد چشمرسی مولوی باز فلوپرس را گنده میگویند. تیم آزد الکمار نیدرلندی بازیگر نوخریدش را چنان معرفی کرد که گویا اموال معیشی از شرکت با نفوذ ایکیا خریده است. بازیگر نو را البته که باید زیبا بندوبست نمود یا خود دلپسندانه معرفی کرد. اگر فوتبال باز از شویتسیا باشد خود نخبگان اسکاندیناوی با مصلحت به سمت ایکیا روانت میکنند چرا که این ارزان و مستقلانه است. یسپر کارلسون چند پیش گزارش نموده را عیناً همین طور معرفی نمودند. در مینی کوپر از فروشگاه ایکیا قوطی اصلی کارتونی آورده در داخل ورزشگاه به همگان معرفی کردند. برای گزارش این حمله‌آور 22 ساله که میتواند در دل‌ها قنات میدان فعالیت کند از الکمار 2.5 میلیون یورو پرداخت نمود. به قول سامانه ترانسمارکت گویا که زیاد پرداختند. در وطن خویش این نفر نهایت پر استعداد و آینده‌دار حسابیده میشد. 4 سال پیش حتی خود منچستر یونایتد نسبتش توجه کرده بود. در چمپیونات شویتسیا یسپر کارلسون در صف الفسبورگ در عموم 17 گل زده و 16 پاس گل آورده دارد. سامپدوریا نخستین بازیش را در سری آ بر دسته اولی تورین 3-0 باخته بود ولی خریداری نوینش را طور زیبا انجام داده است گویا کسی را 6-0 مغلوب کرده باشد. سامپا آنتونیو کاندروا را نهایت پر اشتها معرفی کرد. کاندروا به صف سامپدوریا به طور اجاره واقع خریداری گزارش نموده الکی شرطنامه مهلتش تا سال 2024 هم امضا کرده است. تا انجام مهلت اجاره کاندروا 37 ساله می شود و به قول کووالیارلا در سامپدوریا بلندترین قله‌های ورزشی را فتح می کند. در اینتر باشد برای عوض کاندروا اشرف حکیمی از درخشش نشان خواهد داد. اگر دورهای پیشین فوتبال بازان نو را با اسلوب‌های نهایت دلگیر کننده معرفی می‌نمودند، بالونیا ترندی نو را الکی مود کرده و با خریداری نوش به همگان صنعت معرفی کنی فوتبال بازان را سبق داد. وقتی معرفی کنی حمایتگر شتلندی 18 ساله آران خیکی کلی نازگاه طبیعت و موجودات‌های افسانه‌ای به چشم می‌رسد. آران از خرس شتلندی برای عوض 2 میلیون گزارش به تیم ایتالیایی نموده. این بازیگر نخستین شتلندی در تاریخ 110 ساله بالونیا و همچنین نخستین ترانسفر انجام داده تیم سینیشا میخایلویچ در روزنه ترانسفری بود. بایر لیورکوزن باشد تابستان 2020 به خاطر کای هاورتز به درجه شهرتمند شده بود که کلی ابردست‌ها یک باری دوباری میمون شده بودند ولی با رفتن هاورتز اخیراً بایر نیز از سرلوحه رسانه‌های بزرگ ناپدید شد. اما ما امروز در خصوص بایر خواهیم گفت چرا که این تیم حمایتگر اتلتیکو سانتیاگو آریاس را به اجاره گرفت. کلمبیایی 28 ساله در لیورکوزن موسم 2021 را گذرانده. همچنین داروسازان امکان دارند که این بازیگر اتلتیکو مادرید را خریداری کنند. در صف بایر آریاس تحت رقم 2 برآمد نموده. در موسم قبلی در صف اتلتیکو همگی 14 بازی در لالیگا گذراند و یک پرتافت گل‌آور هم در اختیار دارد. مناسبت کالیاری با اینتر به درجه زور است که یک زمان راجر ناینگلان هم پرغضب به کالیاری رفته بود. این نوبت باشد گدین را کالیاری با آغوش گرفته. ناینگلان اگر که بازگشت به تیم نموده بود گدین البته که شرطنامه امضا کرد. همین طریق قرارداد کاری سابق بازیگر اتلتیکو مادرید که عین حال 34 سال دارد تا تابستان سال 2023 مهلت داشته. اقلاً به 3 سال دیگر دیگو گدین در ایتالیا میماند.
در موسم قبلی باشد این اوروگوئی 23 بازی در سری آ گذرانده 1 گل هم زده است. در انجام برنامه امروز باشد به طور کوتاه گفتنیم که حمایتگر ویرونا سالواتور باکتی به پسکارا گزارش کرد در حالی که حمله‌ور ریشایرو ژیوکوویچ چندچون یتای چینایی را با گانجو RF این کشور عوض کرد و یاگو فالک اسپانی از ترینه به بنیونت به اجاره رفت و نیم حمایتگر شویتزاری گکخان اینلر هم مهاجرت داخلی ترکیه از استانبول به شکشخیر به آدانا دمیرسپور انجام داد و این هم بود پایانی برنامه ترانسفر در عمل. شاد و مسرور باشید.